دستم رو به در زدم. هول کوچیکی دادم و در باز شد. با ترس و تعجب زل زدم به داخل خونه. با پاهای لرزون قدم به داخل گذاشتم. چند قدمی بیشتر نرفته بودم که در با صدای بدی پشت سرم بسته شد. از جا پریدم و هین بلندی گفتم. سکوت همه جا رو گرفته بود و ترس به جونم انداخته بود. به اتاقایی که دور تا دور حیاط رو گرفته بودن نگاهی انداختم. سایه سیاهی مثل باد به سمتم اومد. از ترس جیغ بلندی کشیدم و از خواب پریدم. توی جا نشستم و نفس می زدم. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. که با صدای بیبی به خودم اومدم که میگفت اسرا مادر بلند شو، لنگ ظهره. با صدای مادر بزرگم سریع از رخت خواب بلند شدم و شروع کردم به جمع کردنش و گفتم اومدم بیبی، اومدم. سراسیمه از در بیرون رفتم و گفتم بیبی. گفت جانم دختر، بیا صبونه بخور، سرشیر درست کردم. گفتم بیبی خواب دیدم رفتم خونه بالای روستا. بیبی با ترس و تعجب سر زد بهم و گفت اسرا بار آخرت باشه این حرفو میزنی یا دیگه نبینم اسم اون خونه رو بیاری. سری تکون دادم و راه افتادم سمت دبه آب. یه مش آب به صورتم زدم و از خنکیش حالم جا اومد. من اسرا، متولد سال 1331. مادرم را از دست داده بودم و با پدرم و مادر بزرگم زندگی میکردیم. پدرم مالدار نبود اما فقیرم نبود و دستمون به دهنمون میرسید. توی روستای ما یه خونه بود که بالاتر از همه خونه ها روی تپه بود و میگفتن نفرین شده است و کسی حق نداره اونجا بره. از شنیدن صدای بچه های توی کوچه سراسیمه و با عجله صبونمو خوردم و دویدم تو کوچه. نگاهی به حسن کردم که از دیدن من لبخندی رو لباش اومد و همونطور که میومد سمتم گفت سلام اسرا. لبخند پتابهنی زدم و گفتم سلام حسن، خوبی؟ چند روزی بود توی این فکر بودم تا حسن رو راضی کنم منو ببره خونه بالای تپه. حسن دوستم بود و بین بچه ها منو از همه بیشتر دوست داشت. حتی خیلی وقتا عمدن توی بازی ها میباخت یا بقیه رو سرگرم میکرد تا من ببرم. مادرش همیشه به چشم عروس به من نگاه میکرد. حسن گفت بیا دیگه اسرا، بازی شروع شده. بدون مقدمه گفتم حسن تو چرا برا من کاری نمی کنی؟ حسن با تعجب نگام کرد و گفت چی کار اسرا؟ گفتم من میخوام برم خونه بالای تپه اما هیچ کس با هم نمیاد. چشمای حسن گرد شد و سری گفت خونه بالای تپه چرا؟ دیوونه شدی اسرا؟ گفتم آره دیوونه شدم، بیا بریم دیگه، مگه چی میشه؟ که گفت نه من نمیام، تو هم حق نداری بری. رگ خواب حسن خوب تو دستم بود. سری اخمامو توی هم کشیدم و گفتم ترسو، نمیخواد بیای، اصلا خودم میرم. پشتمو کردم بهش که صداش بلند شد و گفت من ترسو نیستم اسرا، تو هم حق نداری تنها بری. صبح میام تا با هم بریم. خوشحال از حرفی که شنیده بودم کلی ذوق کردم. اما حسن استرس توی صورتش موج میزد. اون روز گذشت و از حسن قول گرفتم به کسی چیزی نگه. صبح چشمامو باز کردم و یه دفعه یاد قرارم با حسن افتادم و سری تو جام نشستم. تا ظهر بشه هیچ کاری رو درست انجام ندادم و همه حواسم پرت کاری بود که میخواستم انجام بدم. بیبی مدام میگفت دختر تو امروز یه چیزیت هست، چرا اینجوری شدی؟ و من هر بار با یه جواب سربالا سرشو گرم میکردم. صدیقه هم که اومد پیشم تا با هم حرف بزنیم اصلا نمیشنیدم چی میگه. اون قدری که ناراحت شد و از پیشم رفت. هر جوری بود تا ظهر سر کردم و نهار خورده و نخورده از سر سفره بلند شدم و همینجور که سمت در میدویدم گفتم بیبی من حوصله‌ام سر رفته، میرم کوه و میام. بیبی با هرس داد زد دختر الان چه وقت کوه رفتنه؟ تا کی میخوای اینقدر سرخود باشی؟ دیگه بچه نیستی که. بی توجه به داد و بیدادای بیبی دویدم و از سر حیاط خارج شدم. روستای ما روی کوه بود که خونه های سمتش بود و خونه خان توی بلندترین نقطه قرار داشت
و اگه میخواستیم از راه اصلی بریم همه ی روستا میفهمیدن و از پشت کوه هم باید شانس می آوردیم کسی نمیدید، چون اون بر کوه ها مراتعی بود که مردم گاهی داماشونو اونجا میبردن برای شرا کردن. چند دقیقه منتظر بودم که بالاخره سر و کله حسن پیدا شد و از دور فهمیدم اونم استرس داره و ترسیده، اما پیش من سعی میکرد به روی خودش نیاره. وقتی حسن به هم رسید اولین سوالی که ازش کردم این بود که حسن تو چی از این خونه میدونی؟ گفت انگاری خان دلش به سر میخواسته، اما خدا 3 بچه دختر بهش داده که هر کدوم بعد چند روز میمردن. یه شب صدای داد و بیداد خان از توی خونش میومده و توی کل روستا میپیچیده. مردم جمع میشن میبینن زن خان تفنگ خان رو برداشته و گرفته زیر چونش. خان و کلفتای خونه هم هرچی التماسش میکنن فایده نداشته و اون ماشه رو میکشه و جلوی چشم همه خودش رو میکشه. بعدش هر کی یه چیزی میگفته. یکی میگفته چون بچه‌هاش مردن دیوونه شده، یکی میگفته خان خودش چون دختر نمیخواسته بچه‌ها رو میکشته و زنش هم دیگه نتونسته تحمل کنه. چند ماه بعد از اونم خان یه شب میخوابه و دیگه بیدار نمیشه. توی مراسمش بچه یکی از کلفت‌ها از پله ها میفته و سرش میخوره به لبه پله و درجا تموم میکنه. خلاصه هر کی یه روزی میومده سمت اون خونه یا یه مرض لاعلاج میگرفته یا یه جوری تا آخر عمرش یه روز خوش نمیدیده. اونقدری که حتی برادر و خواهر خان بی خیال خونه میشن و سهمشون رو از زمینا بر میدارن و از اینجا برای همیشه میرن. بعدش هم که صادق خان که مورد اعتماد مردم و زمیندار بزرگی بعد از خان بوده میشه بزرگ روستا. بعد حرفای حسن استرس بدی افتاد به جونم و میخواستم بگم پشیمونم، ولی حالا که اونقدر به آرزوم نزدیک بودم نمیتونستم کنار بکشم. دریغی خبر نداشتم با دستای خودم حسن و خودم رو توی چاهی میندازم که دیگه هیچ وقت نمیتونیم ازش بیرون بیایم. بعد از کمی بالا اومدم بالاخره به عمارت نزدیک شدیم. خدای من از بالا چقدر بزرگتر بود. مات و مبهوت به عمارت نگاه میکردم. کاملا معلوم بود که خیلی وقت خالیه. عمارت رو دور زدیم و جلوی در اصلی ایستادیم. حسن اصلا حال خوبی نداشت و مدام میگفت اسرا بیا بریم، اما من فقط مات قشنگی اون عمارت بودم. یواش به سمتش قدم برداشتم که گفت اسرا کجا میری؟ نرو داخل، خواستی خونه رو ببینی که دیدی، بیا برگردیم. گفتم حسن صبر کن یه دقیقه، بذار برم داخلم ببینم و دستم رو به سمت در بردم و بی توجه به داد و بیدادای حسن در رو هل دادم، اما باز نشد. به حسن گفتم حسن بیا کمک، اما اون فقط میگفت بس کن بیا بریم. یاد خوابم افتادم. دروغ چرا؟ منم ترسیده بودم، ولی از بچگی یه شجاعتی داشتم که باید هر کاری رو میخواستم انجام میدادم. این بار با قدرت بدنم رو هل دادم روی در، اما بازم باز نشد. 2-3 بار تکرار کردم که یه دفعه در باز شد و با شتاب پرتاب شدم داخل خونه. یه حیاط بزرگ بود که دور تا دورش پر از اتاق بود و راه پله میخورد به بالا و چند تا اتاقم اون بالا بود. یکم جلوتر رفتم که یهو باد شدیدی شروع به وزیدن کرد. با یادآوری خوابم ترسیدم و قدمی به عقب برداشتم و از عمارت رفتم بیرون. راستش دیگه نمیتونستم تنهایی جلوتر برم. وقتی اومدم بیرون گفتم حسن دیدی این عمارت هم هیچی نداشت، اینم یه خونه عادیه، میبینی که هیچی هم نشد. حسن که رنگ و روش سرد شده بود شروع کرد با غر زدن راه رفتن و گفت زود باش بیا بریم دیگه اسرا، تمومش کنین مسخره بازیو، خواستی خونه رو ببینی که دیدی. خوشحال خندون راه افتادم دنبال حسن و ازش تشکر کردم. وقتی رسیدیم به روستا رفتم خونه و به محض ورودم اول بیبی رو بوسیدم. بیبی که تعجب کرده بود گفت بسم الله دختر تو امروز جنی شدی؟ بهش خندیدم و گفتم میگم بیبی اگه من یه روز بخوام برم عمارت خانه قبلی ده رو ببینم چی میشه؟ بیبی محکم کوبی توی صورتش و گفت خدا منو مرگ بده دختر، آخر از دست تو دق میکنم. خدا بگم چی کارت کنه سیما، رفتی و هرس و دق اینو گذاشتی برا من. با ناراحتی گفتم بیبی شوخی کردم، چی کار مادرم داری؟ که گفت برو دنبال کار دختر، برو یه ظرف آب بردار بیار، الان پدرت میرسه. و من توی دلم خندیدم به سادگیش که فکر میکرد چه غولی توی اون عمارته. اونجا یه عمارت عادی بود. خلاصه 2 ماهی گذشت و هیچ اتفاق خاصی نیفتاد و دیگه من و حسن قضیه خونه رو به کل داشتیم فراموش میکردیم.
یه روز صبح طبق معمول داشتم با صدیقه دختر همسایمون حرف میزدم که صدای جیغ و داد از توی کوچه شنیدم. صدیقه با هول بلند شد و گفت اسرا، گمونم صدا از خونه حسنینا میاد. با عجله رفتیم بیرون و دیدم مادر حسن جلوی خونه نشسته و تمام موهای سرش رو دونه دونه میکنه و تمام صورتش رو چنگ میندازه. همون جور که خشکم زده بود از دیدن حال مادر حسن، بیبی هولم داد کنار و نشست جلوی پاش. دستشو گرفته بود و میگفت چی شده زن؟ چرا خودتو میزنی؟ ولی اون فقط جیغ میزد، جوری که احساس کردم تمام حنجرش با خون یکی شده. بیبی نگاهی به پسری که اون کنار داشت میلرزید و معلوم بود اون خبر آورده کرد و گفت چی شده پسر؟ زیاد نگذشته بود که همه زنای روستا از صدای جیغ و داد اسمت خانوم ریختن جلوی خونه ما. پسر با گریه گفت احمد مرده. بلبش روی شده بود و هر کسی توی سرش میزد. آخرش فهمیدیم عباس آقا پدر حسن با حسن و احمد از چراگاه برگشتن و پای احمد لیز میخوره و از کوه میفته. حسن میخواسته بگیرتش، میدوه و پای اونم گیر میکنه به سنگ و میخوره زمین. احمد برادر 5 ساله حسن همونجا تموم میکنه، اما میمونه حسن که از حال میره و وقتی آوردنش تموم صورتش پر از خون بوده و طبیب اومده بود بالا سرش و با دیدنش گفته بود صبر کنید به هوش بیاد. یکم هم دارو و زماد داده بود برای زخماشو رفته بود. حسن 3 روز از خواب بیدار نشد. توی این 3 روز در کمال ناباوری احمد کوچولو رو خاک کردیم و من هر ثانیه اون 3 روز رو به 2 ماه پیش و اون خونه فکر کردم. هر بار خودم رو یه جوری قانع می‌کردم که ربطی به اون ماجرا نداره. به خودم میگفتم پس چرا من هیچیم نشد؟ این یه اتفاق بوده که ممکنه برای همه بیفته. بالاخره بعد از 3 روز حسن به هوش اومد. حالش زیاد خوب نبود. من میترسیدم به دیدنش برم. نمیتونستم توی چشماش نگاه کنم. اما وقتی که بیبی از خونشون برگشت ازش پرسیدم بیبی حسن چطور بود؟ بیبی همونطور که چادرش رو در می آورد و کنار تشت پر از لباس میشست شروع کرد به چنگ زدن لباسا و گفت بچه ی بیچاره معلوم نیست چه مرضی گرفته. هرچی میپرسن هیچی یادش نمیاد. مادرش هم نمیشناسه. بیچاره اسمت خانم. از داغ این 2 تا بچه سر به بیابون نذاره خوبه. طبیب گفته پاهاشم جون نداره و نمیتونه پاشه. با ترس گفتم بیبی یعنی حسن فلج شده؟ بیبی که داشت با حرص لباسا رو چنگ میزد گفت نمیدونم مادر، خدا میدونه چه بلایی سر این بدبختا اومده. چه چشم نحسی گرفتتشون که بچه به اون ماهی رو خاک کردن و اینم که از این. بیا مادر، بیا سر این لباس رو بگیر، آبش رو بگیریم. همون جور که داشتم به بیبی کمک میکردم اشک توی چشمام جمع شده بود و به جمله بیبی که میگفت نمیدونم چه نحسی گرفتتشون فکر میکردم. باید میرفتم و هر طور که شده حسن رو میدیدم. بعد از نهار رفتم خونه حسن. مادرش در رو باز کرد. از اون اسمت خانم زبر و زرنگ یه زن لاغر با چشمای گود قرمز و دستای لرزون باقی مونده بود. توی اون 3-4 روز تا حدی شکسته شده بود که فکر میکردی شیره جونش رو کشیدن. هرچند خاک کردن پسر 5 سالت و دیدن حال بد پسر دیگت کم از کشیدن شیره جونش نداشت. بعد از چند لحظه گفتم سلام اسمت خانم. جواب سلاممو داد و گفتم اومدم حسن رو ببینم. تا اسم حسن رو آوردم شروع کرد به گریه کردن و گفت بیا دخترم، بیا تو که کاش یه جور دیگه می اومدی تو این خونه. گیج بهش نگاه کردم و منظورش رو نفهمیدم. رفتم داخل و از چیزی که می دیدم وحشت کردم. اون حسن سر حال و سرزنده الان توی جا افتاده بود. دستش رو بسته بودن و توی صورتش پر از جای زخم بود. سرش شکسته بود و ورم کرده بود. آروم گفتم سلام حسن. جوابمو نداد، فقط نگاه میکرد. با اینکه فهمیده بودم منو نمیشناسه، اما هر لحظه احساس میکردم میخواد بهم بگه همه اینا تقصیر منه. اسمت خانوم با گریه گفت بچم از همون بچگی اسرا از دهنش نمیافتاد. گفتم بزرگتر بشه اگه قسمت باشه بیام در خونتون رو بزنم و بشی عروسم، ولی این داغیه که همیشه به دلم میمونه. از حرفاش داغ کردم، خجالت کشیدم و سری بلند شدم و گفتم من دیگه باید برم اسمت خانم. که گفت برو دخترم، خدا خیرت بده اومدی. شاید نفهمه، ولی همین که تو رو دید خوبه. با عجله دمپاییامو پوشیدم و دویدم بیرون. حالم خیلی بد بود. درسته هیچ وقت چیزی بینمون نبود، ولی من همیشه حسن رو دوست داشتم. اونقدر دویدم تا
تا رسیدم به جایی که دیگه هیچ خونه‌ای توی دید نبود. نشستم و تا میتونستم اشک ریختم. همینجور که گریه میکردم صدای پای کسی رو شنیدم. سرم آوردم بالا. چشمم به پسر بدنام صادق خان خورد. سری خودم رو جمع جور کردم و اومدم پاشم که سری خودش رو به من رسوند. روبروم ایستاد. ترسیده بودم. از کنارش رد شدم. ولی اون از سر تا پایین منو برانداز کرد و گفت: هی وایسا ببینم. به محض اینکه صداشو شنیدم شروع کردم به دویدن. هوا داشت تاریک میشد که به ورودی روستا رسیدم. به نفس افتاده بودم. پشت سرمو نگاه کردم اما نبود. به سمت خونه راه افتادم. صدیقه دم در بود و گفت: کجایی تو اسرا؟ گفتم: هیچی، رفته بودم کو، حوصله‌ام سر رفته بود. که گفت: چشمات چرا قرمزه؟ گفتم: باد اومد خاک رفت توی چشمم. صدیقه، اون پسره بود اون بار نزدیک چشمه دیدیم گفتی پسر صادق خانه، یادته؟ صدیقه با چشمای گرد نگام کرد و گفت: آره، چطور مگه؟ گفتم: دوباره دیدمش، یه جوری بود. سری دستمو گرفت و منو کشید سمت خودش و آروم بهم گفت: اسرا، حواست باشه، میدونی چند تا دختر توی این روستا از شر اون بیناموس زن پیرمرد و زن مرده شدن؟ بچه تر از اونی بودم که منظور حرفشو متوجه بشم. با تعجب نگاش کردم و گفتم: وا، یعنی هر کی اونو ببینه باید زن پیرمرد شه؟ صدیقه که فهمید چی گفته با دست توی کمرم و گفت: تو کار نداشته باش به این چیزا اسرا، طرف این آدم نرو، هر جا دیدی راه تو کج کن. گفتم باشه و رفتم خونه. کمی بعد پدرم رسید و طبق معمول سفره شام رو توی ایوون انداختیم. داشتیم غذا می‌خوردیم که پدرم رو به بیبی گفت: امروز پسر صادق خان رو دیدم. میگفت صادق خان کارم داره. فردا باید یه سر برم اونجا. لقمه توی گلوم پرید و سرفه می‌کردم که بیبی با مشکوبی توی کمرم و گفت: یواشتر ور پریده. من که اضطراب تمام وجودم رو گرفته بود گفتم: بیبی، من برم پیش صدیقه، یه چیزی میخواستم یادم رفت بگیرم. بیبی با چشخوره‌ای که بهم رفت بهم حالی کرد زود برم و برگردم. رفتم در خونه صدیقه اینا، محکم به در میکوبیدم و صدیقه رو صدا میزدم. صدیقه درو برام باز کرد و گفت: چته اسرا، درو شکوندی؟ گفتم: به دادم برس، بدبخت شدم. با تعجب گفت: چی شده؟ گفتم: صادق خان به آقام گفته بره کارش داره، نکنه میخوان منو شوهر بدم به یه پیرمرد. صدیقه رنگ از صورتش پرید و همونطور که نگام میکرد گفت: چرا چرت و پرت میگی؟ صبر کن ببینم. تو امروز چشمات قرمز بود، الکی گفتی خاک رفته، زود باش بگو ببینم با چیکار کرد. گیج به صدیقه نگاه میکردم و نمیفهمیدم چی میگه. شونه هامو تکون میداد و میگفت: مگه با تو نیستم اسرا؟ تو اومدم به حرف بیام، صدای جیغی که از خونه حسن اینا اومد باعث شد 2 نفرمون به در خونه اونا چشم بدوزیم. صدیقه گفت: یا خدا، باز چی شد؟ در خونه حسن اینا باز شد و پدرش سراسیمه بدون کفش دوید تو کوچه و شروع کرد به دویدن. صدای جیغایی کل کننده اسمت خانم توی همه خونه ها پیچید و همه اومدن بیرون. پدر حسن سراسیمه با سید دویدن توی خونه. سید روحانی روستا بود و همیشه وقتی کسی حالش بد بود یا مرده بود براش دعا میخون. میگفتن نفسش حقه و خدا روش زمین نمیندازه. بیبی و بابا و بقیه همسایه ها دویدن جلوی خونه حسن. اما من حتی جرئت نمی کردم از جام تکون بخورم. با هر جیغ اسمت خانم انگار یه چنگ به دل من مینداختن. هیچ کس نمیدونست چه خبره و پدرم رفت داخل و وقتی برگشت نمیذاش کسی بره توی خونه. رنگ و روش فریده بود و دستاش میلرزید و زیر لب مدام میگفت: بسم الله، خدایا خودت رحم کن. هر کس از پدرم میپرسید چی شده جوابی نمیداد و مدام میگفت: خدایا پناه میبرم به بزرگیت. همه چی خیلی سریع اتفاق افتاد، اما انگار زمان برای من وایساده بود و همه چیز مثل فیلم از جلوی چشمام میگذشت. صدای جیغای اسمت خانم، سه گفتن پدرم، همه مردم. با چشمای پر از اشک به در خونه زل زده بودم که دیدم صدیقه با جیغ به سمتم میدوه. با صورت روی زمین خوردم. صداها برام واضح نبود. مردم بالای سرم بودن و دیگه چیزی نفهمیدم و از هوش رفتم. چشمم رو که باز کردم توی اتاق روی لحاف خواب بودم. همه جا تاریک بود. بدنم درد میکرد، اما بدتر از بدنم صورتم بود که درد وحشتناکی داشت. یکم طول کشید تا یادم اومد همه چیزو، اما همین که یادم اومد دست باچه از جام بلند شدم.
و بدون توجه به دردی که توی پاهم پیچیده بود از اتاق رفتم بیرون. چشمای قرمز بیبی و چند تا از زنای روستا که مونده بودن خونه ما وحشت به دلم انداخت. آروم گفتم بیبی چی شده؟ بیبی رو کرد به من و گفت بیدار شدی مادر؟ بیا اینجا. ضعف کرده بودی. چقدر گفتم از صبح درست غذا بخوری، همش به فکر کار بودی. بیا از گشنگی غش کردی. با تعجب به بیبی نگاه میکردم. من که غذامو کامل خورده بودم. به نگاه کنجکاو زنا نگاه کردم و فهمیدم برای اینکه فکر نکنن خاطرخواه حسنم اینجوری میگفت. لحظه های بدی بود. جرئت نمیکردم از کسی بپرسم چه بلایی سر حسن اومده. کاش صدیقه اینجا بود. همون موقع انگار خدا صدامو شنید. صدیقه از در حیاط اومد تو و گفت اسرا خوبی؟ گفتم آره صدیقه، بد نیستم. اگه میشه بیا کمکم کن. میخوام برم مسترا اما پام درد میکنه. با کمک صدیقه از اون محیط خفه‌ای که همه سر به پایین گریه میکردن و چیزی نمیگفتن نجات پیدا کردم. وقتی به گوشه خلوتی از حیاط رسیدیم گفتم صدیقه چی شده؟ که گفت چی میخواستی بشه اسرا؟ حسن مرد. اینو گفت و زد زیر گریه. اونقدر سریع این حرفو بهم زد که احساس کردم قلبم رو از جا کندن. ناخودآگاه سر جا ایستادم و خیره شدم به صدیقه که گفت چته اسرا؟ مگه نمیخواستی بری مسترا؟ گفتم یعنی چی که مرد؟ صدیقه چجوری؟ گفت نمیدونم اسرا، نذاشتن کسی جز سید و پدرت بره داخل. فقط گفتن مرد. زود باش اسرا، باید برم. اومدم ببینم تو خوبی یا نه. باشه صدیقه تو برو، من یکم اینجا میشینم بعد میرم داخل خونه. صدیقه که رفت دو زانو افتادم روی زمین. حسن مرده بود، کسی که همیشه هوامو داشت. یادم افتاد تک تک محبتاشو. یادم اومد که یه بار یکی از دخترای محله از پشت هلم داد. روی زمین افتادم و موهامو میکشید که حسن رسید و شروع کرد داد زدن و با همون دستاش منو بلند کرد و سراستین لباسش رو تا نوک انگشتاش کشید و زانوهای خاکیمو پاک کرد. میگفت اگه قول بدی گریه نکنی برات آلوچه و سیب میارم. یاد اون باری افتادم که عباس صورت ماستیم رو مسخره کرده بود و حسن با سنگ زده بود توی سرش و شبش کلی از پدرش کتک خورده بود. مثل اون باری که میرفتیم لب چشمه و من با حسرت به مادر صدیقه نگاه میکردم که دستش رو گرفته بود. یادم حسن اومد کنارم و گفت میدونی اسرا، تو روی شونه هات فرشته داری. یکی سمت راست یکی سمت چپ. مادرت روی شونه راستته. من خودم دیدمش. گفت بهت بگم همیشه پیشت میمونه. گریه میکردم. با هر خاطری که از حسن یادم میومد گریه میکردم و نفسم بالا نمیومد. دستام رو محکم جلوی دهنم گرفته بودم که صدام در نیاد. التماس میکردم به خدا، به مادری که به قول حسن روی شونه راستم بود. ولی دیگه هیچ وقت هیچ کسی حسن رو به من بر نگردوند. صبح از راه رسید. همه به سمت قبرستون حرکت کردیم. هر کسی که می اومد، پیر و جوون، زن و مرد، چشماشون بارونی بود. خانواده حسن از آدمای خوب و محبوب اون ده بودن. حسن همیشه هر کسی کاری داشت براش انجام میداد و به مهربونی و چشم‌پاکی معروف بود. اول داغ احمد و الانم حسن دل همه رو سوزونده بود. اما حال من از همه بدتر بود. مدام با خودم فکر و خیال می‌کردم و قصه می‌خوردم و خودم رو سرزنش می‌کردم. جای ضربه دیروز روی صورتم کبود شده بود. بدتر از اون وقتی افتاده بودم سرم روی سنگ خورده بود و به اندازه یه نخود زخم برداشته بود. بیبی با اینکه حال خودشم تعریفی نداشت اما مدام به من میتوپید و میگفت بسه، کمتر گریه کن دختر. الان مردم حرف در میارن با این ریختی که برای خودت درست کردی. اما دست خودم نبود. مثل مرده آب جلو نگاه میکردم و بی صدا سیل اشکام روونه شده بود. از کفن حسن چشم بر نمی داشتم. باد می اومد و هوا ابری بود. با هر قدمی که بر می داشتم از حسن توی دلم معذرت می خواستم. ولی اون هیچ وقت نشنید. و از اون روزگاری کشیدم که ای کاش جای حسن من مرده بودم. همیشه احساس می کردم آه حسن پشت منه. واسه همینه که به این روزگار افتادم. سر قبل اسمت خانوم با دست توی سر خودش خاک می ریخت و به زبون محلی برای پسراش لالایی می خوند. لالاییایی که می خوند دل سنگ رو هم آب می کرد. حسن رو گذاشتن توی خاک. دیگه نمیتونستم نگاه کنم. من سنی نداشتم. اما احساس می کردم حماقت من و بردن حسن به اون عمارت قدیمی باعث مرگش شده. دویدم و از قبرستون بیرون رفتم و پاتون کردم به سمت پشت تپه، جایی که حسن با هم قرار گذاشت.
قرار بدبختی و بیچارگی خودش. روی زمین نشستم و گریه کردم. زجه میزدم و توی صورت خودم میزدم و از خدا کمک میخواستم. 1-2 ساعتی اونجا نشسته بودم و مدام اشک میریختم. وقتی به خودم اومدم دیدم دیر وقته و سر ظهر شده. برگشتم خونه. من خاک کردن حسن رو ندیدم و فقط وقتی توی قبر گذاشتنش بهش قول دادم هیچ وقت سر خاکش نرم، چون رویی نداشتم که برم. با کدوم رو باید میرفتم؟ هرچند چند سال بعد قولم رو شکوندم، ولی تا سالها سر خاک حسن نرفتم. وقتی رسیدم خونه همه برگشته بودن. داشتم گوشه حیاط روی صورتم آب میریختم که پدرم با قیافه عصبانی و گرفته اومد داخل. سلام کردم. اصلا متوجه من نشد و یه راست رفت اتاق پیش بیبی. صدای بلند یا ابوالفضل گفتن بیبی قلبمو لرزون. خدایا دیگه چه خاکی به سرمون شده. میدونستم اگه برم داخل بهم نمیگن. برا همین پاورچین رفتم و پشت در فالگوش وایسادم. صدای بیبی میومد که میگفت تو چی گفتی مادر؟ آقام گفت چی میگفتم؟ میگفتم بیا دختر دست گلمو ببر برا پسر بیناموست که این همه دختر رو بی‌عفت کرده. کمی بعد بیبیم دوباره گفت یعنی گفتی نه؟ آقام بیچاره با لحنی که معلوم میداد مستعسل ادامه داد مادر کی جرأت داره به صادق خان بگه نه؟ گفتم من بعد از دیدن حسن اوضاع روحی خوبی ندارم، بذاره سر فرصت. از شنیدن حرفاشون راجع به من و پسری که نمیدونستم کیه تعجب کرده بودم، اما اسم حسن که اومد بوخ نشست توی گلوم و چشمام دوباره اشکی شد که بیبی گفت بسم الله، خدا خودش رحم کنه پسرم. راستی مادر وقت نشد بپرسم حسن چه شده بود؟ پدرم با وحشت گفت خدا برای کسی اینجور مرگی نخواد. بچه یه بیچاره تموم صورتش کج شده بود، سیاهی چشماش رفته بود و تنش مثل چوب خشک، از دهنش کف را افتاده بود، انگار جل رفته بود تو جلدش. بیبی که معلوم بود صداش از ترس میلرزه گفت توبه، بسم الله، خدا بهمون رحم کنه. حالا باید چیکار کنیم؟ اون اصغر خیر ندیده اسرار رو کجا دیده آخه؟ که پدرم گفت نمیدونم مادر، فقط میدونم باید هر جور شده این قضیه رو بدون اینکه بلایی سر دخترم بیاد تموم کنیم. دیگه نذار اسرا تنها بره جایی، اون عوضی هیچی ازش بعید نیست. از حرفایی که شنیدم حالم بد شد. باید با یکی حرف میزدم. من یه چیزایی رو نمیفهمیدم. رفتم سراغ صدیقه و نشستم کنارش. داشت پارچه‌های شسته شده ی لحاف رو بهش میدوخت. شروع کردم به کمک کردن. یکم بعد پرسیدم میگم صدیقه دختر بی‌عفت چه یعنی چی؟ یه نگاه متعجبی بهم کرد و گفت تو یه چیزیت میشه اسرا، یالا بگو اون روز نشد بگی اون پسره آشغال کاریت کرد؟ گفتم نه به خدا، ارواح خاک مادرم فقط نگام کرد. یکم چپ چپ زور زد بهم و گفت راست میگی؟ با دلخوری رو برگردوندم و گفتم دارم بهت میگم به ارواح خاک مادرم. گفت خوبه حالا نمیخواد ناراحت چی، آخه چی بگم بهت؟ اشکالی نداره، تو دیگه چند وقت دیگه 13 سالت میشه، باید بدونی. با هر کلمه‌ای که توضیح میداد بدنم یخ میکرد و بیشتر میترسیدم. پدرم راست میگفت، دیگه نباید میرفتم بیرون. توی یه هفته اوضاع یه جوری به هم ریخته بود که برای من قابل تحمل نبود. مرگ احمد، مرگ وحشتناک حسن، خواستگاری کردن اصغر پسر بدنام صادق خان از من، صورت کبودم و درد پاهام که این روزها از فکر زیاد فراموشش کرده بودم. اون شب هر چقدر پدرم و بیبی اصرار کردن نتونستم شام بخورم. شب توی رخت خواب همش مادرم رو صدا می زدم و ازش کمک می خواستم. 2-3 روزی گذشت و به خیال خودمون صادق خان بی خیال شده بود. اون روز صبح رفتم تو حیاط و به بیبی گفتم بیبی، که گفت چیه؟ چه خبرت دختر؟ گفتم بیبی من میرم آب بیارم. بیبی که توی مطبخ بود سر و سیمه دوید توی حیاط و گفت بی خود بشین سر جات، خودم میرم. گفتم بیبی با صدیقه میرم. که گفت باشه، پس بگو صدیقه بیاد اینجا من ببینمش، بعد هر جا خواستی برو. صدیقه اومد و بیبی که خیالش راحت شد تنها نیستم راه افتادیم به سمت چشمه. توی راه بودیم که صدیقه گفت اسرا دیروز رفته بودم خونه اسمت خانوم، نشسته بود یه گوشه و رخت خواب حسن رو نگاه میکرد، نمیذاره هیچکی جمعش کنه، میگه اینجا جاییه که بچه‌م آخرین بار نشسته. آروم گفتم بهتر نشده؟ گفت زن بیچاره شده پوست رو استخون،
تو میگی بهتر شده؟ خدا چه نفرینی کرد سر زن بیچاره نمیدونم. توی دلم گفتم خدا نفرین نکرد، باعث و بانی همه بلاهایی که اومد سرش من بودم. و باز خودم و لعنت فرستادم. سطلای آب رو پر کردیم و داشتیم برمیگشتیم که اصغر جلوی چشممون سبز شد. رنگ صدیقه پرید و زیر لب گفت بجم اسرا. اما من هول کرده بودم و صد سنگینی میکرد. همینجور که داشتم با بدبختی پشت سر صدیقه میدویدم و به نفس افتاده بودم، دستم کشیده شد به عقب. سطل از دستم افتاد و وقتی برگشتم چشمم به اصغر افتاد. مچ دستمو فشار میداد. با بغض و عصبانیت گفتم ولم کن تو رو خدا. و همونطور که دستمو از تو دستش میکشیدم برگشتم تا از صدیقه کمک بخوام که دیدم داره با سرعت میره به سمت ده. ترسیدم و به گریه افتادم. مدام داد میزدم و صدیقه رو صدا میکردم. اما اصغر با اون خنده چندشاورش گفت دلتو خوش نکن به اون رفیقت، راه بیفت. دستمو میکشید و به سمت کوه میرفت. میخواستم مانعش بشم که با یه دست منو بلند کرد و با دست دیگه‌اش جلوی دهنمو گرفته بود. به حقیق افتاده بودم و تمام تنم یخ کرده بود. از روستا که دور شدیم من روی زمین انداخت و با لبخند کثیفی گفت گریه که میکنی چشمات دریا میشه. گفتم ولم کن تو رو خدا، چی میخوای از جونم؟ بذار برم. میخواستم بلند شم اما درد پام اجازه نمیداد از جا پاشم که گفت حالا زوده، هستی پیش ما خانم. حالم داشت از لحن کثیف و چشمای هیزش به هم میخورد. بلند شد و به هم نزدیک شد. چشماش برق میزد و قرمز شده بود. دستش رو سمت لباسم برد و سعی کرد دامن لباسم رو بالا بکشه. به التماس افتاده بودم و به هر کسی میدونستم قسمش میدادم که صدای پایه اسب باعث شد کنار بکشه. شروع کردم به فریاد زدن و گفتم کمک، کمک. با داد و فریاد سعی میکردم از سوار رو به سمت خودمون بکشم و هر لحظه که به هم نزدیکتر میشد توی دلم 1000 مرتبه خدا رو شکر میکردم. اصغر اینه. به چشمای پسر جوونی که سوار بر اسب بالای سرم ایستاده بود نگاه میکردم. یه پسر بور با چشمای خاکستری، تقریبا لاغرندام. با حرف اصغر سر جام میخکوب شدم که گفت ببین حسین، اینو برمیداری میبری تا وقتی نگفتم نمیاری. بلایی سرش بیاد یه تار مو از سرش کم شه، یا اگه فرار کنه بلایی به سرت میارم که مرغای آسمون به حالت گریه کنن. پسر جوون خنده‌ای کرد و از اسب پایین پرید و گفت خیالت راحت اصغر خان، همین شکلی که میبرم همین شکلی هم میارمش. آب از آب تکون نمیخوره. اصغر با یه دست بلندم کرد و منو نشوند روی اسب و گفت دهنشو با یه چیزی ببند، سر و صداش زیاده. حسین چشمی گفت. اصغر به هم نگاه کرد و آروم گفت چشم آسمونی، دلتنگم نشو، زود میام دنبالت میبرمت. و رفت. داد زدم و گفتم تو رو خدا، تو رو جان صادق خان، بذار برگردم خونم، نرو، خواهش میکنم. اما اصغر به سمتم برنگشت و همون جور پاتوند کرده بود و میرفت که حسین گفت ساکت شو، حوصله وقوقتو ندارم، کارم به جایی رسیده، باید یه بچه برای پسر یه لاقبای صادق خان جابجا کنم. واسه عشق و حال ایشون هیچی هم به خودم نرسه. یکم مکث کرد و به هم نگاه کرد و گفت صبر کن ببینم چرا نرسه. اول باید به خودم برسه، بذار ببرمت یه جای درست و حسابی. معنی حرفاشو الان میفهمیدم. الان که صدیقه برام تعریف کرده بود قراره چه بلایی سرم بیاد. با تموم حرص توف کردم توی صورتش که با عصبانیت کوبون توی دهنم. از دهنم خون میچکید. بی توجه به من و دهن زخمیم راه افتاد. گریه میکردم و اشکام روی صورتم خشک میشد. یه ساعتی رفتیم که صدای گله به گوشم خورد. چشمام تیز شد و نور امید توی دلم روشن شد. با کنجکاوی زل زدم به راه. حسین رنگش پریده بود و سری راهش رو کج کرد. گوسفندا از کنار تپه میگذشتن و هر کدومشون به چشمم آشنا بودن. تموم وجودم شده بود اشک. از ته دلم گریه میکردم که قامت پدرم جلوی چشمام نقش بست. چقدر متین راه میرفت. دهنم رو با پارچه‌ای بسته بود و نمیتونستم فریاد بزنم. فقط تو دلم به خودم میگفتم پدر، من اینجا، اسرای تو اینجاست. پدرم، پام درد میکنه. یادته میگفتی خار به دستم بره انگار جون از بدن تو میره. بیا ببین به چه حالی افتادم. نری خونه ببینی اسرا نیست، قلب مهرمونت بشکنه. پدر، قصه نخوری، من زندم.
قربون اون شونه های خمیدت بشم. پدر برگرد تا من صورتتو ببینم. با هر قدمی که بر می داشت و از جلوی چشمم دور می شد انگار روحم پر می کشید. خدایا چی می شد الان می دویدم سمتش و بغلم می کرد و می گفت خواب دیدی؟ بیدار شو اسرای من. حسن صدات می کنه برای بازی. پامو نوازش می کرد و می گفت چیزی نیست. لبم رو پاک می کرد و می گفت میشکنم دستی که به دختر من دست زده باشه. از جلوی چشمام رفت تا لحظه آخر بهش نگاه کردم. حسین که تا اون لحظه پشت درخت بلندی پناه گرفته بود دوباره سوار اسب شد و راه افتاد. دونه های اشک روی صورتم خشک شده بود. گلوم از شدت گریه و جیغایی که زده بودم خشک شده بود و میسوخت. از صدیقه متنفر شده بودم. چطور تونست منو ول کنه و بره؟ بعد چند ساعتی رسیدیم به یه روستای دیگه. شب بود و کسی بیرون نبود. به یه خونه رسید. وارد که شدیم یه حیاط کوچیک بود که روبروش یه اتاق بود و کنج حیاطم یه در دیگه. به سمت در می رفتیم که یه زن سن و سالدار از اتاق بیرون اومد. کمی بعدتر فهمیدم مادر حسین بوده. حسین با دیدنش گفت سلام ننه. سلام. حسین این کیه مادر؟ خاک بر سرم. چرا دهنش رو بستی؟ هیچکی ننه، تو برو تو. اما مادرش توجهی به حرفش نکرد و ادامه داد حسین به والله عاقت میکنم پسر. چرا دست از این کارات بر نمیداری؟ آخر تقاص این کارات رو با خواهرات باید پس بدی. این بار چندمته؟ ای اصغر ایشالا یه روز خوش تو زندگی نبینی. اینا رو مادر حسین میگفت. بعدم نشست روی زمین و همون جور که توی صورتش میزد دوباره حسین و اصغر رو با هم نفرین میکرد. حسین منو به سمت اون دری که گوشه حیاط بود برد. در طویله بود. منو توی طویله انداخت و درو محکم بست. با گریه بهش التماس کردم یه ذره آب برام بیاره. اما اون بی توجه بهم در طویله رو از پشت قفل کرد و دیگه صدایی ازش نیومد. طویله پر از حیوان بود. کنار من گاوا بودن. کمی پایین‌تر با یه حصار چوبی گوسفندا جدا شده بودن. و ته طویله هم پر از مرغ و خروس بود. از کثیفی زیر پام داشتم بالا می آوردم. با سختی خودم رو بلند کردم و توی آخر گاوا نشستم. یکم گذشته بود که مادر حسین وارد طویله شد. تا دیدمش زدم زیر گریه و گفتم خانم تو رو خدا، تو رو جان بچه هات کمکم کن که من برم خونمون. به خدا من هیچ کاری نکردم. که همون جور با اون صورتی که غم توی چشماش نشسته بود گفت میدونم دخترم. خدا خیر نده اون بی پدر و مادر رو که این بلاها رو سرت میاره. بیا یه ذره آب بخور. سری کاسه رو گرفتم و تا ته سر کشیدم. نگاهش به پام افتاد و گفت دخترم پات چی شده؟ چرا اونقدر ورم داره؟ با دستی که به پام زد جیغم رفت هوا. دو دستی کوبید توی صورتش و گفت خاک بر سرم و دوید بیرون از طویله. چند دقیقه بعد با یه ظرف که پر از زماد بود و چند تا پارچه برگشت پیشم و شروع کرد به مالیدن زمادها به پام و زیر لب گریه میکرد و میگفت من که میدونم آخر آهه یکی از شماها این خونه رو میگیره. گفتم خانم با من چی کار میکنن؟ که گفت اون اصغر خیر ندیده پسرم رو وادار میکنه. چشمش هر دختری رو میگیره. حسین باید گندکاریشو بپوشونه. الهی دیگه زنده نمونم و این چیزا رو به چشم نبینم. چند وقت پیش یه دختر بدبخت رو نمیدونم از کجا پیدا کردن آوردن همینجا. هرچی قسمش دادم هرچی التماس کردم دست از سرش بر نداشت. ورداشت برد و هر کاری خواست کرد و بعدم دختره رو ول کرد. بیچاره آخر شب اومد در خونم. با چه وضعی؟ داداشاش دنبالش بودن. میخواستم بکشنش. با هر بدبختی بود به کمک خواهرم فراریش دادم. دلم سوخت از مظلومیتش. ترسیدم. میدونم سرم میاد. میدونم کارای حسین تقاص داره. از شنیدن حرفای مادر حسین مو به تنم سیخ شده بود. و با گریه گفتم تو رو خدا منم فراری بدین. کمکم کنین برم. روم سیا دخترم. نخواه ازم. تو اصغر رو نمیشناسی. بچه‌مو میکشه. اگه بیاد و اینجا نباشی خونمونو جهنم میکنه. بعدش هم زد زیر گریه و شروع کرد به کوبیدن به سینش و نفرین میکرد و میگفت ای اصغر الهی جنازتو سردر ده آویزون کنن. خودم اولین نفرم که سنگ میزنم توی اون چشمای هرزت. به حق علی تیکه تیکه جنازت رو از دای سنگای رودخونه جمع کنن. الهی فلج بشی بیفتی گوشه خونه. خورشن اون چشمای کثیفت. و بعدم یه لقمه از زیر لباسش سر آورد و گفت بیا دختر جان اینو بخور. خدا بزرگه.
نترس. شده به پاش بیفتم و کفشاشو لیست بزنم، نمیذارم باهات کاری کنه. الهی بمیرم برا دل مادرت. چشمام پر اشک شد و گفتم مادر ندارم. با بهت بهم نگاه کرد و دستامو گرفت و گفت یعنی چی دختر؟ گفتم مادرم سر زاییدن من مرده. سرمو تو بغلش گرفت و گفت الهی بمیرم دخترم برا یتیم بودنت، برا بیمادریت. تو سنی نداری. چند سالته؟ گفتم دارم میشم 13 ساله. خانوم پدرم گناه داره. تو رو خدا یه خبر بهش بدید که زندم. صداشو پایین تر آورد و گفت وقتی داشت می آوردت کسی ندیدت؟ گفتم چرا؟ دوستم دید اصغر دزدیدم ولی ولم کرد و رفته. یه دفعه دستاشو بالا برد و گفت الهی شکر. با عصبانیت گفتم اون عوضی ولم کرد و رفت. گفت نگو دختر، اون نمیتونسته جلوی اصغر وایسه. خدای نکرده سر اونم میکرد زیر آب. هیچی جلودار این فاسق نیست. حتما رفته ده که همه رو خبر کنه. دختر جان، از هر کی گذشتم از یتیمی تو نمیگذرم. نمیتونم خبر بفرستم واسه آقات، ولی تا قبل طلوع آفتاب صبر کن. اگه کسی اومد دنبال تو پیدا کرد که هیچ، اگه نه خودم فراریت میدم. شده خونم آتیش بگیره مدیون دختر بی مادر نمیشم. بعدشم تون شروع کرد به جمع کردن وسایلش و زیر لب با خودش میگفت اگه خواست بلایی سر حسینم بیاره میگم خودم رو جاش بکشه. آره، نمیذارم آه مادر مرده این دختر بیاد سراغ دخترم. بخواب دختر، دعا کن بیان دنبالت. نیومدنم میبرمت یه جای امن. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. دوا زدم به پات که دردش کمتر بشه. اینا رو گفت و بعدشم رفت و در طویله رو پشت سرش بست. تا طلوع آفتاب گوشه طویله دعا می‌کردم پیدام کنن. تا صبح چش روی هم نذاشتم و به یاد بیبی و پدرم گریه می‌کردم. می‌ترسیدم پیدام نکنن، اما با خودم می‌گفتم نه، هر جور شده حتما پیدام می‌کنن. با خودم حرف می‌زدم که در طویله باز شد. فکر کردم مادر حسینه. از جا پریدم که وقتو تلف نکنیم و سری بریم، اما با دیدن حسین توی آستونه در طویله وحشت کردم. با ترس چسبیدم به دیوار. اومد جلو و گفت به به خانوما، حالا اسمت چیه؟ یاد حرفش توی راه افتادم و میترسیدم بخواد بلایی به سرم بیاره. با ترس از سر بچگی گفتم ببین آقا میدونه اصغر منو دزدیده. بلایی سرم بیاری پیدات میکنه و زندت نمیذاره. حسین یه دفعه رنگش پرید و با ترس گفت یعنی چی که میدونه؟ باز رنگی گفتم آره میدونه. دوستم تو رو هم دید. یه دفعه زد زیر خنده و گفت منو دیده بود الان این خونه صحرای محشر بود. یالا پاشو راه بیفت. نترس، من کاری ندارم، اهلشم نیستم. تو کون حرفو زدم بترسونمت. حساب کارت با اصغره، ولی اگه راست میگی که اصغر رو دیده دیگه نمیتونم اینجا نگهت دارم. و شروع کرد به هل دادنم به بیرون طویله. با اون حرف بیجا گند زده بودم و نمیدونستم چجوری درستش کنم. اسبش رو برداشت و داشتیم از در بیرون می اومدیم که مادرش همونجور که پشت سرمون میدوید و میزد توی صورتش آروم میگفت حسین به ولای علی شیرم و حلالت نمی کنم. نکن مادر، تو رو به هر کی میپرستی نکن. و دست حسین رو گرفته بود و سعی میکرد جلوشو بگیره. حسین گفت نکن مادر، ولم کن. دلت میخواد پس فردا سر یکیمون رو یه جوری زیر آب ببره؟ دلت میخواد بیاد برای تلافی خواهرامو بی‌آبرو کنه؟ که مادرش گفت بیاد مادر، خودم پیشمرگ همتون میشم، ولی نکن. یه جا باید جلوی این بی پدر وایساد. حسین با عصبانیت گفت برو اونور مادر، باید برم. همین الانشم بدبخت شدم. اگه بفهمن اینجاست و پیداش کنن. میونه حرفش پریدم و با گریه و التماس گفتم حسین آقا، تو رو خدا خواهش میکنم، به خدا من کاری نکردم. منم عین خواهرت، به هم رحم کن. دست مادرش که دور بازوش بود رو هل داد و گفت برو مادر، نگاه کن کاری کردی که این دخترم زبون باز کرده. برو داخل و بیشتر از این جلوی راهمو نگیر. مادرش دوباره اومد سمتش و گفت بیا مادر،
بیا اول منو بکش، بعد این دختره را ببر. من نمیذارم آه مادر مرده این دختر بیاد در خونم. با حرفی که زد حسین با کلافگی به من نگاهی کرد و گفت میگی چی کارش کنم الان؟ مادرش گفت نکن مادر من، تو برو بخواب، مواظب دخترا باش. اگه اومد بگو نمیدونی کجاست. من میبرم این بچه رو خونه ننم پیش سعیده. بعدم خبر میفرستم تا آقاش بره دنبالش. که حسین با استیصال گفت نکن مادر من، بدبختمون میکنی. اصغر بفهمه از کجا پیداش کردن بیچاره میشیم. نترس، بدبختمون کرده همین الانشم. ولی دیگه بسه. تو رو جان من برو و مواظب خواهرات باش. تو رو به گیس سفیدم قسم برو. حسین گفت تنها که نمیشه بری مادر. چرا میشه؟ الان کسی نیست. برو. میترسم بیای. خواهرات تنهان. حسین که معلوم بود از سر ناچاری قبول کرده رو با مادرش کرد و گفت پس مواظب خودتون باشید مادر. مادرش آروم چشماشو رو هم گذاشت و گفت نترس پسرم، نگران نباش. وقتی حسین رفت مادرش با خوشحالی دوید رفت توی حیاط و بعدش هم با یه چوب بلند برگشت و اونو داد دستم و گفت بیا مادر اینو دستت بگیر. بعدم اسب حسینو آروم برد داخل حیاط و درو بست و رو به من کرد و گفت دخترم، پسر من آدم بدی نیست. به موت قسم مجبوره. یادم یه بار با سر و صورت خونی اومد خونه. میگفت اصغر بهش گفته باید یه دختر رو براش پیدا کنه و بیاره. اما وقتی گفته نه خندیده و به اون گفته حواست به خواهرات باشه. با هم گلاویز شده بودن. فردای اون روز دخترم گم شد. دختر 5 سالمو نتونستیم پیداش کنیم. دمدمای صبح بود که آورد انداخت توی خونمون و گفت اینم دخترتون سالمه، ولی حواستون رو خوب جمع کنین. بمیرم برای بچه ها. اگه آقاشون بود اونقدر بدبخت نبودیم. تو رو روح مادرت نفرینش نکنی یه وقت. الانم دید بی مادری دلش سوخت، از خودش گذشت. گفتم نه حاج خانم، نفرین نمی کنم. کوچه های تاریک رو با پای لنگون تون تون طی می کردیم تا به یه خونه رسیدیم. وقتی در زدیم یه زن تقریبا مسن در رو برامون باز کرد و گفت چه خبر اول صبحی؟ اینجا چه کار می کنی؟ مادر حسین گفت سعیده برو کنار بذار بیام تو. از سر راهمون کنار رفت و داخل شدیم که همون زن که حالا فهمیده بودم اسمش سعید است گفت این دیگه کیه؟ ای داد بیداد، بذار برسم بعد سینجینم کن. مثل یه بچه 5 ساله راه افتاده بودم پشت سر مادر حسین. سری رفت داخل اتاق و یه رخت خواب بند کرد و گفت دختر جان بیا بخواب اینجا، دیشب که نخوابیدی. نگران نباش، اینجا جات امنه. من میرم یکی رو پیدا کنم بفرستم پی آقات. گفتم خانم ایشالا خدا خیرتون بده. روی سرم بوسه‌ای زد و گفت نگو دخترم، من شرمنده روح مادر تو خودتم، حلالمون کن. اشک از گوشه چشمش چکید و از اتاق بیرون رفت. بعد از یکم حرف زدم با سعیده صدای در خونه نشون داد رفته. دراز کشیده بودم و به پدرم فکر میکردم که چشمام گرم شد و دیگه چیزی نفهمیدم. نمیدونم چند ساعت بود که خواب بودم، اما با صدای وحشتناک کوبیدن در از جام پریدم. قلبم به شدت میزد و ترسیده بود. نمیدونستم کی پشت دره. سعیده اومد داخل اتاق و سری گفت بلند شو که باید قایمت کنم. یکم این طرف اون طرف رو نگاه کرد و دنبال جایی میگشت که منو پنهون کنه که یک دفعه صدای داد اصغر از بیرون توی خونه پیچید. تموم بدنم شروع به لرزیدن کرد. با سعیده وحشت زده به هم نگاه کردیم. بغضم شکست از اون همه بی کسی و بی پناهی که گیر کرده بودم توش. با گریه به چشمای سعیده نگاه کردم و با صدایی که انگار از ته چاه در می اومد گفتم مادر حسین نتونست پدرمو خبر کنه. اون لحظه اونقدری حالم بد بود که وقتی به خودم اومدم اصغر با نگاه چندشش جلوی در اتاق وایساده بود. اومد جلو و دستمو گرفت و بلندم کرد و راه افتاد. سعیده از ترس یه گوشه وایساده بود و هیچ حرکتی نمی کرد. اصغر منو سوار اسبش کرد و راه افتاد. منم که انگار از شدت ترس لال شده بودم و نفسم بالا نمی اومد. از مسیر می فهمیدم به سمت روستای خودمون میریم. اون لحظه به همه چیز فکر می کردم. به اینکه چجوری پیدام کرد. مادر حسین کجا رفت؟ اصغر مدام توی گوشم تهدیدم می کرد و از بلاهایی می گفت که قرار بود به سرم بیاره. اونقدر داغون و پریشون بودم که نصف حرفاشو متوجه نمی شدم. به روستا که رسیدیم جلوی چشمای متعجب همه به سمت خونه راه افتاد.
هر کدوم از زنای روستا که منو میدیدن چارقدشون رو به دهنشون میگرفتن و شروع میکردن پچ کردن. اما من خیالم راحت شده بود که برگشتم، که هر بلایی هم میخواد سرم بیاره دارم پیش پدرم برمیگردم. کمی بعد به در خونه رسیدیم. در باز بود. پدرم رو توی حیاط دیدم. پریشون بود. با پای لنگم دویدم به سمتش و داد میزدم و صداش میکردم. فکر میکردم همش یه خوابه و میترسیدم هر لحظه از این خواب شیرین بیدار شم بدون اینکه پدرم رو بغل کرده باشم. اما خواب نبود. پدرم منو سفت توی آغوشش میفشرد و میگفت: اسرا دخترم، منو ببخش که حواسم بهت نبود. چه بلایی سرت اومده؟ به لب پاره و پای ورم کردم نگاهی کرد و نشست روی زمین. بیبی هراسون پله ها رو پایین می اومد. نگاهی به چهرش انداختم، به چشمای قرمزش، به صورت پرچین و چروکش که پر از جای زخم چنگاش بود. بیبی بغلم کرد و یه دل سیر گریه کردیم. آروم توی گوشش گفتم: بیبی تموم شد دیگه، اومدم. اصغر منو دزدیده بود. صدای اصغر اون حال خوب رو برای هر سمون به هم ریخت که میگفت: من میرم آخر هفته برمیگردم. یادت باشه چه قولی دادی سردار خان. پدرم صورتش قرمز شده بود و رگای گردنش متورم، اما فقط به تکون دادن سرش بسنده کرد و اصغر از خونه رفت. اصغر از کدوم قول و قرار حرف میزد. هرچی بود مهم نبود. بالاخره من توی خونه بودم، کنار پدرم، کنار بیبی. آروم گفتم: بیبی پام درد میکنه، گشنمه. بیبی همون جور که اشک میریخت گفت: الهی بیبی بمیره برات. الهی من میمردم و این روزا رو نمیدیدم. گفتم: خدا نکنه بیبی، دیگه تموم شد. من اینجا صحیح و سالم، مگه نه پدر؟ شما بیبی رو آروم کنید. پدرم نگاهی بهم انداخت و با چشمای اشکی رو به بیبی گفت: بیبی اگه نیازه طبیبو خبر کن بیاد پای اسرا رو ببینه. من باید برم جایی. بیبی پرسید: کجا میری مادر؟ گفت: سر قبر سیما. و بدون هیچ حرفی رفت. بیبی همون جور که گریه میکرد منو بلند کرد و گفت: بیا دخترم، کاش من دیروز میمردم که تو نری به چشمه. گفتم: خدا نکنه بیبی، همه چیز تموم شد، من دیگه پیشتونم. بی خبر از این که دعای بیبی برای مرگش علتش چیه؟ اون قول و قراری که اصغر ازش حرف میزد واسه چی بود؟ بیبی سری پام رو باز کرد و دوایی که مادر حسین بسته بود رو با آب توی آفتابه میشست و من غرق صورت زیباش شده بودم. الان قدر همه چیز رو بیشتر میدونستم، قدر تمام محبتایی که بیبی داشت بهم. من خیلی وقتا از بیبی ناراحت میشدم، چون میگفتم خیلی ازم کار میکشه یا سرم غرغر میکنه. اما الان میدیدم هیچ کسی مهربونتر از بیبی برای من نبوده، مثل مادرم بود. به چشمای قشنگش نگاه کردم و گفتم: بیبی تو واسه من مادری کردی، تو مادر منی، نه مادر بزرگم. بیبی که اشک چشمای قهوه‌ای رنگش که توی نور آفتاب عسلی شده بود رو خیس کرده بود به هم نگاهی کرد و گفت: روزی که به دنیا اومدی مادرت قسمم داد که برات مادر باشم، ولی نبودم، نتونستم از دخترش مواظبت کنم. گفتم: اینو نگید بیبی، شما از همه بیشتر مواظبم بودی. راستی بیبی گرسنمه، دلم خاگینه ها تو میخواد، برام درست میکنی؟ با ذوقی که تو چشماش نشسته بود گفت: آره مادر، تا تو صورتتو بشوری برات آماده میکنم. پاتم چیزیش نیست، ضرب خورده، خودم برات دوا درست میکنم. اینا رو گفت و به سمت مطبخ راه افتاد. یاد مادر حسین افتادم. اگه کسی رو نفرستاده پی پدرم حتما بلایی سرش اومده. نگرانش بودم و همونطور که بیبی داشت میرفت صداش زدم و گفتم: راستی بیبی، کسی امروز سحر نیومد سراغ آقام؟ بیبی برگشت و همونجور که با تعجب نگاه میکرد گفت: مثلا کی مادر؟ از دیروز که گم شدی کلی آدم اومد در این خونه. دل نگرانیم برای مادر حسین و دختراش بیشتر شده بود. کاش میتونستم یه خبر ازشون بگیرم. درست حسین با اصغر توی دزدیدن من نقش داشت، اما مادرش جون خودشو برا من به خطر انداخته بود. از ته دلم دعا کردم حالش خوب باشه و کنار دختراش باشه. بوی عطر خاگینه تموم اتفاقات بد این چند روزو از خاطرم برد. با ولع شروع کردم به خوردن و بیبی پام رو با دوای محلی که درست کرده بود بست. سرم رو روی پاش گذاشتم و گفتم: بیبی برام لالایی میخونی مثل بچگیام؟ بچه شده بودم. حس میکردم هر لحظه قراره بیبی رو ازم بگیرن و روزای آخریه که دارمش. کسی به هم نگفته بود که آدم بعضی وقتا آینده بهش الهام میشه.
صدای دلنشین بیبی خواب رو به چشمای خستم آورد. بیدار که شدم بیبی و پدرم پای سفره بودن. بیبی گفت بیدار شدی مادر؟ بلند شو بیا یه چیزی بخور. از جا بلند شدم و خودم رو به سفره رسوندم. پدرم با غصه نگام میکرد و من فکر میکردم به خاطر اتفاقایی که دیروز افتاده. توی سکوت غذامون رو میخوردیم که پدرم گفت اسرا آخر هفته برات خواستگار میاد دخترم. زودتر گفتم بهت که آماده باشی. از شنیدن اسم خواستگار صورتم گور گرفت و از خجالت سرمو پایین انداختم. روم نمیشد اعتراض کنم. بیبی همینجور که اشکاش سرازیر شده بود آب دماغش رو با گوشه چارقدش پاک کرد و گفت آره مادر، قرار عروس چی؟ تو قشنگترین عروس این روستایی. و صدای حقیقش بلند شد. بعد از غذا بیبی سفره رو جمع میکرد که دویدم پشت سرش توی مطبخ و گفتم بیبی خواستگاری دیگه چیه؟ من نمیخوام شوهر کنم. تو رو خدا تو به پدرم یه چیزی بگو. بیبی با ناراحتی نگاهی بهم انداخت و گفت دخترم آقات گفته نگم، ولی من میگم بهت. میگم که پس فردا فکر نکنی ما اینو خواستیم. دیروز که گم شدی صدیقه دوید اومد توی خونه و همه چیزو گفت. من فرستادم پی آقات که زودتر بیاد. تا اون اومد اصغر بی پدرم رسید. آقات رو تهدید کرد که اگه تو رو بهش نده دیگه هیچ وقت نمیذاره حتی صدات رو بشنویم. آقاتم اولش مخالفت کرد. خواستیم خودمون بگردیم دنبالت، اما نبودی. آب شده بودی و رفته بودی تو زمین. نیمه های شب بود که صدای داد و فریاد اصغر تو کوچه میپیچید. همه جا فریاد میزد من از دختر سردار خواستگاری کردم. قولشو به من دادن. دخترش با پسر غریبه فرار کرده و بی‌ناموسی کرده. از چیزایی که میشنیدم تعجب کرده بودم. یه آدم چقدر میتونه کثیف باشه. بیبی با گریه ادامه داد. آبرومون توی ده رفت. چون چند نفری میدونستن صادق خان تو رو خواستگاری کرده از آقات، حرف این بی پدر رو باور کردن. با بغض گفتم اما بیبی صدیقه دید خود اصغر منو دزدیده. بیبی صداش آرومتر کرد و گفت آره مادر، ولی اونا هم از ترس صادق خان پا پس کشیدن. صادق خان دم صبح اومد در این خونه و گفت یا این بی‌آبرویی رو امروز تموم میکنی یا دخترت هر جا باشه خودم پیداش میکنم و با کسی که فرار کرده سنگسارش میکنم. آقات از ترس جون تو قبول کرد. بعدشم کی حرف صدیقه و خانواده‌اش رو باور میکنه مادر؟ گفتم بیبی صادق خان با پسرش هم دسته. اون میدونست که اصغر منو دزدیده، چون خودش پیدام کرد. وقتی اصغر اومد دنبالم صادق خانم همراش بود. بیبی گفت نه مادر، همون موقع یکی اومد پی آقات و گفت کجایی. صادق خان و اصغر خیر ندیده هم بودن. تموم تنم یخ کرد. پس اصغر فهمیده بود مادر حسین خبر فرستاده پی آقام. خدا میدونه چه بلایی سر اون آورده. دویدم بیرون و همه چیزو برای آقام تعریف کردم تا شاید کاری از دستش بر بیاد. اما آقام فقط نگام کرد و هیچی نگفت. چشم باز کردم روز خواستگاری فرا رسیده بود. بیبی از صبح با چشمای گریون خونه رو تمیز میکرد و پدرم هم توی این 2 روز جز وقتی که حرف مهمی داشت چیزی نگفته بود. شب از راه رسید. بیبی چادر گلدار سفید مادرم و سرم کرد و گفت الهی بمیرم برا بی مادریت. این چادر عروسی مادرته. میخواستم برات بدوزم، اما دلم خواست یادگار مادرت سرت باشه. دستای چروکش رو توی دستم گرفتم و گفتم بیبی اشکاتو پاک کن. تو برام مادری باش که خوشحال دخترش میره خونه بخت. بیبی لبخند بیجونی زد و با صدای کوبیده شدن در ازم فاصله گرفت و گفت مادر هر وقت صدات کردم بیا بیرون. و رفت. چادرم رو که به سختی روی سرم نگه داشته بودم دورم پیچیدم و گوشه اتاق کس کردم و نشستم. صدای یالا گفتن چند تا مرد سکوت خونه رو شکسته بود. نمیدونستم که چه سرنوشتی در انتظارمه. توی همین فکرها بودم که با صدای بیبی از جا پریدم. چادر رو به زور زیر بغلم نگه داشتم و از در اتاق رفتم. با صدایی که به زور فقط خودم میشنیدم آروم سلامی دادم. زن احمویی که کنار بیبی نشسته بود با لحن بدی گفت سلام یادت ندادن دختر؟ بی پناه به بیبی نگاه کردم که با اشاره سر بهم فهمون دوباره سلام کنم. میترسیدم اطرافو نگاه کنم. سمت بیبی رفتم و کنارش نشستم. صدای مردونه و زمختی رو به همون زنی که فهمیدم اسمش فاطمه است گفت نشون رو بده به عروسمون فاطمه خانم. با حالت تحقیرآمیزی 4 قد و یه علنگو رو تقریبا پرت کرد جلوی بیبی و گفت
خودتون دستش کنید. بیبی که مشخص بود طاقتش داغ شده آروم گفت ممنون از لطفتون، اما اسرا عروس من نیست، دخترمه. عروس میخواین خودتون نشونش کنید، نمیخواین هم الان که پذیرایی شدید و تشریف بردید در این خونه رو هیچ وقت دیگه نزنید. صدای سرفه پدرم به بیبی فهمون نباید این حرفو میزد. صورت فاطمه خانوم از حرص قرمز شده بود. توی دلم خدا خدا میکردم دعواشه و همه چی به هم بریزه. اما به هم ریختن این وصلت خیال باطلی بیش نبود. بلند شو زن، یالا. با صدای صادق خان فاطمه خانوم با حرص به سمتم اومد. علنگو رو به زور توی دستم جا داد. دستم درد گرفته بود و بغض کرده بودم. چارقدر رو هم جلوم گذاشت. قرار مدار عروسی رو برای 2 روز دیگه گذاشته بودن. قرار شد فردا برای حمام بردن من بیان. انگار برای بدبخت شدن من همه عجله داشتن. بعد از رفتنشون بیبی استکانای چای رو جمع می‌کرد و زیر لب غر می‌زد و میگفت زنی که بی همه چیز فکر کرده پسرش چه تحفه‌ایه. اگه سر ناچاری نبود سگ در خونم هم نمیذاشتم ببینه. پدرم ساکت به یه نقطه خیره بود و آروم به بیبی گفت مادر لطفاً یکم وسیله برای اسرا تهیه کن. و از جا بلند شد و رفت. بیبی گفت مادر کجا میری این وقت شب؟ آقام کلافه پوفی کرد و گفت میرم یه هوایی بخورم. اون شب رو به هر بدبختی بود خوابیدیم. به بیبی چسبیده بودم و بغلش کرده بودم. گمونم دمدمای صبح بود که همگی تونستیم بخوابیم. آخه آقامم نیمه های شب بود که برگشته بود و قبل از اومدنش بیبی مدام نگران بود و زیر لب ذکر میگفت. نمیدونم چقدر بود که خوابیده بودم که با صدای بیبی که میگفت پاشو مادر، الان میان دنبالمون، پاشو یه چیزی بخور، ظرف نکنی توی حمام. بیدار شدم. هول هولکی یه لقمه نون پنیر گردو خوردم و میخواستم قبل از اومدنشون یه دوری توی کوه بزنم. از در که بیرون میرفتم بیبی گفت کجا مادر؟ نری جایی یا تو رو خدا، بس نبود بلایی که سرت آوردن، بمون، نرو. الان میری مردم یه چیزی میگن روزت رو به هم میریزن. نمیخواستم بیبی رو ناراحت کنم. برگشتم و گفتم چشم بیبی، جایی نمیرم. 1 ساعتی گذشت که در خونه به صدا در اومد. در رو باز کردم. مادر اصغر با 3 تا زن دیگه که یکیشون با تعجب و 2 تاشون با اخم به هم نگاه میکردن پشت در بودن. مادرش گفت مردم شانس دارن، ما هم شانس داریم. نمیخوای بری کنار دختری بی‌ادب؟ تو که تعارف کردن بلد نیستی. حداقل برو کنار، بذار خودمون بیایم داخل. بعدم رو کرد به اون 3 تا زن و گفت دیدین گفتم؟ خدا به خیر کنه با این تحفه‌ای که اصغر دست گذاشته روش. بغض کلمو گرفت. کنار رفتم و با صدای یواشی گفتم بفرمایید داخل. همینجور که پاش رو میذاشت داخل خونه با لحن بدی گفت دست خودت نیست، بی تربیتی. مادر درست حسابی که بالا سرت نبوده. این حرف رو که زد اشکام بی صدا ریخت روی صورتم. چند دقیقه‌ای همونجا وایساده بودم که با صدای بیبی به خودم اومدم که میگفت اسرا. گفتم بله بیبی. گفت بیا دخترم، این بخچه ها رو بگیر. همینجور که بخچه ی لباس رو روی دستم میذاشت آروم توی گوشم گفت گیج بازی در نیار، وگرنه بازم حرفی بزنه تحملم تموم میشه. این زنیکه رو زیر دست و پام له میکنم. از تصور کردن فاطمه خانوم زیر پای بیبی خنده ی ریزی کردم و گفتم چشم بیبی، حواسم هست. همه با هم راه افتادیم. پامون رو که از در بیرون گذاشتیم چشممون به هر کسی میخورد داشت با تعجب نگاه میکرد. بعضیا هم پچ پچ میکردن. وارد حموم که شدیم فاطمه خانوم اشاره کرد لباسامو در بیارم. اما من خجالت میکشیدم. وقتی دید همینجور بی حرکت ایستادم با عصبانیت گفت دیالا دختر، نکنه با گز لفظی لخت شدنت هم بدم. بیبی با حرص اومد سمتم و آروم زیر گوشم گفت مادر جان، نمیخواد گوش بدی به حرفای چرت و پرت این زن. بعدم جوری که بقیه بشنون گفت دختری که حیا داره این شکلیه. میگن هر چی بی حیاتر باشی دختر آفتاب مهتاب ندیده بیشتر به چشمت میاد. فاطمه خانوم پوزخندی زد و با عصبانیت گفت نمردیم و حیا رو هم دیدیم. دختر نشون کردیم فرار کرده. بیبی بهش نگاه کرد و گفت اولا نشون نبوده و دیشب نشون شده. دوما فرار نکرده و فراریش دادن که نشونش کنن. ترسیده بودم. یه گوشه ایستاده بودم و صدام در نمی اومد. توی حمام همه زنا پیچیده بود. دلم به بیبی قرص شد. به حرفاش و این که تا لحظه آخر ازم دفاع کرد. همون زنی که با اخ بهم نگاه میکرد و بعدم فهمیدم خواهر اصغره جلو اومد و آروم در گوش مادرش چیزی گفت که اونم ساکت شد و رو به من گفت بیا جلو ببینم.
با ترس جلو رفتم. یکم دورم چرخید و زیر لب جوری که صداش به بیبی نرسه گفت لاغر مردنی، انگار نور بهش نمیدن، و کنار رفت. با هر بدبختی بود خودمونو شستیم و بیرون اومدیم. بیبی دستمو گرفت و بی خداحافظی اومدیم به سمت خونه. آخر شب بیبی چند دست رخت خواب و یه جفت گوشواره مادرم و 2 دست بشقاب و کاسه چینی و چند تا لیوان و کمی خرت و پرت کنار در چید و به هم گفت مادر، هر چیزی کم داشتی به هم بگو. تو همین فرصت کم اینا رو هم به زور پیدا کردم برات. بعدم تسبیح عقیقش رو لای جانماز مادرم گذاشت و اونو توی دستام گذاشت و گفت خوب یا بد داری عروس میشی مادر. داری میری یه خونه دیگه با آدمایی که شاید خیلی با ما فرق دارن. اونجا چه زندگی در انتظارته فقط خدا میدونه. ببین مادر، زندگی پر از پستی و بلندیه. یه روزایی چنان به عرش خدا میری که میگی دیگه هیچ چیزی نمیتونه منو رو زمین بزنه. ولی میبینی یهو با سر فرود میای. و یه وقتایی چنان ته تاریک ترین چاه میمونی که امیدی به هیچ ناجی نداری و میگی هیچ کسی نمیتونه نجاتت بده. ولی این رو از منی که 4 تا پیرم بیشتر از تو پاره کردم بشنو که هر اتفاقی افتاد، هر شادی برات پیش اومد، هر مصیبتی در خونت رو گرفت، از یاد خدا و عبادتش غافل نشی. از امیدش ناامید نشو دخترم. اگه به بزرگی رسیدی بدون خدا هست. اگه به پستی رسیدی بدون خدا هست. توی شادیات اسمشو صدا کن. توی غمت هم اسمشو صدا کن. هر جای این دنیا رفتی با هر کسی که آشنا شدی دل کسی رو نشکن. حتی اگه دلت رو شکستن، حتی اگه بال و پرت رو چیدن، دل نشکن. فقط بگو خدایا پناه میبرم به تو. اما یادت باشه همیشه از حق دفاع کنی. حق گرفتنیه، ندادنی دخترم. به خودم اومدم که صورتم خیس از اشک بود. بیبی رو بغل کردم و گفتم بیبی هیچ وقت تنهام نذار. دستش رو روی کمرم کشید و گفت هر بار پات رو در این خونه بذاری من اینجا نشستم منتظرت. شب رو توی آغوش بیبی خوابیدم و صبح از خواب بیدار شدم. امروز روز آخری بود که دختر این خونه بودم. بیبی سرگرم تمیز کردن خونه بود. سری رخت خوابم رو جمع کردم و بعد از خوردن صبحونه از در خونه بیرون زدم. امروز روز آخری بود که میتونستم اسرای همیشگی باشم. به سمت کوه راه افتادم و با خودم زمزمه میکردم دیگه معلوم نیست که آزادانه توی روستا راه برم. کی بتونم هر وقت دلم خواست به کوه برم. دیگه نمیتونم هر وقت دلم خواست برم پیش صدیقه. دیگه نمیتونم با بچه‌ها توی کوچه بازی کنم. شروع کردم به دویدن. میدویدم و با صدای بلند میخندیدم. به یاد خاطرات قشنگ زندگیم، به یاد حسن. میخواستم امروز خوشحال باشم. هر اتفاقی میافتاد من دختر شجاع سردارخان بودم. با 4 قدم رو از سرم انداخته بود و با تمام توان میدویدم. همینجور که میدویدم یه دفعه با چیزی برخورد کردم و به شدت روی زمین خوردم. وقتی برگشتم چشمم به زیباترین مخلوق خدا خورد. من اون چشمای زیبا رو تا عمر داشتم مثل روز اول به خاطر دارم و هیچ وقت فراموش نکردم. بهش نگاه کردم. یه پسر قد بلند و چارشونه با چشم و ابروی مشکی. محو جذابیت صورتش شده بودم که صداش منو به خودم آورد و گفت چی کار میکنی دختر خانم؟ هول شدم و سری 4 قدم رو روی سرم مرتب کردم و گفتم ببخشید من حواسم به شما نبود. پسر خنده‌ای کرد و گفت نه اشکال نداره، برا خودت میگم، وگرنه من که چیزیم نمیشه. دختر سردارخانی درسته؟ همونجور که قلبم محکم میتپید و صدای ضربانش رو توی گوشم احساس میکردم آروم گفتم بله پدرم رو میشناسید. گفت چند باری که اومدم در خونتون و با سردارخان کار داشتم همون اطراف دیدمت. اینجا چه کار میکنی؟ اینجا که خیلی از خونتون دوره. به زور زبون باز کردم و گفتم من اما همین که خواستم حرف بزنم یه دفعه یادم به مراسم عروسی افتاد. مثل برق گرفته ها از جا پریدم. نزدیک ظهر بود. حتما بیبی منو میکشت. به پسر جوون گفتم ببخشید من باید برم و برگشتم و شروع به دویدن کردم که صداشو از پشت سرم شنیدم که میگفت مواظب باش دختر خانم، بازم نخوری زمین. بی توجه به حرفش به راهم ادامه دادم و خودمو با سرعت به خونه رسوندم. صدیق دم در خونمون بود. تا چشمش به من خورد به سمتم دوید و گفت اسرا تو رو خدا وایسا کارت دارم. با عصبانیت گفتم برو کنار صدیقه، من کاری با تو ندارم. با استیصال ادامه داد اسرا
به خدا من مجبور شدم فرار کنم. تو هم اگه جای من بودی فرار میکردی. گفتم نه خیر، من هیچ وقت اونقدر ترسو و بی‌معرفت نیستم که دوستمو ول کنم. برو اونور. اما صدیقه ولکن نبود و ادامه داد. اسرا، من از بی‌معرفتیم نبود. اگه من فرار نمیکردم یه بلایی سر جفتمون می آورد و هیچ کس هم نمیفهمید. ببین تو الان سالمی، به خاطر اینه که اصغر میدونست من همه رو خبر میکنم. با ناراحتی گفتم پس چرا همه رو خبر نکردی؟ چرا وقتی به هم تهمت زدن نیومدی بگی اصغر دزدیدتم؟ صدیقه سرش رو پایین انداخت. بهش تنه‌ای زدم و از کنارش رد شدم. وارد خونه که شدم مادر اصغر اومده بود. یه خانومی هم همراهش بود که فهمیدم مشاطه است. بیبی دوید سمتم و گفت معلومه کجایی دختر؟ و با چشم و ابرو برام خط و نشون میکشید. مادر اصغر رو به مشاطه کرد و گفت بالاخره اومد. اصلا نمیتونه یه جا بشینه. آخه هر بار ازش غافل شی مثل کش تنبون در میره. و با هم زدن زیر خنده. بعدم به من گفت بدو بیا اینجا بشین دختر، 1000 تا کار داریم. مشاطه 2 ساعتی روی صورت من کار کرد. از شدت درد به خودم میپیچیدم. دلم ضعف رفته بود و درد کندن موهای صورتم بهانه خوبی بود برای خالی کردن خودم. و تا جایی که راه داشت اشک ریختم. کارش که با صورتم تموم شد شروع کرد به درست کردن موهام. میخواست آبغن بزنه که نذاشتم و گفتم دوست ندارم. و با وجود اعتراضای فاطمه خانوم به کمک بیبی کاری که میخواستم رو کردم. بعد از اینکه فاطمه خانوم کلی قرولند کرد بالاخره آینه رو دادن دستم. از بلایی که سر صورتم آورده بود حالم بد شد. با یه ماتیک قرمز پشت پلک و گونه هام رو قرمز کرده بود. یواشکی به اتاق رفتم و پشت پلکم و با هر بدبختی بود پاک کردم و گونه هام رو هم کمتر کردم. از سرمه بیبی کمی به چشمم مالیدم. لباس عروس چروکی که فاطمه خانوم آورده بود رو بیبی با کتری صاف کرد و توی تنم سیبا شده بود. توی آینه به خودم نگاه کردم. دلم گرفته بود. چشمای جذاب و گیرای پسری که حتی اسمش رو نمیدونستم از ذهنم کنار نمیرفت. با خودم میگفتم چی میشد اگه امشب اون داماد بود. بعدش به خودم نهیب زدم که این حرفا چیه میگی، اما میدونستم یه حس قشنگ سراغم اومده. بالاخره شب فرا رسید و صدای ساز و دهل خونه رو پر کرده بود. همه اقوام صادق خان رسیده بودن. حیاط خونه پدری من پر از آدم شده بود. پدری که با شونه‌های خمیده خوش آمدگوی مهمونا بود. بیبی با غصه‌ای که هر کسی او رو میدید از توی نگاه و رفتارش میتونست حس کنه از مهمونا پذیرایی میکرد. شاید اگه بزرگتر بودم، اگه بیشتر میفهمیدم، دلیل این همه غصه خانوادم رو درک میکردم. بعد از کلی پایکوبی سید از راه رسید و با اصغر وارد اتاقی که زنا بودن شدن. سرمو زیر انداخته بودم و از خجالت و ترس دستام میلرزید. فاطمه خانوم شروع کرد به قربون صدقه رفتن برای پسر فاسقش که داماد شده بود و به کنار من هدایتش کرد. بعد از جمله‌های سید که معنی هیچ کدوم رو نمیدونستم، با ضربه‌ای که بیبی با پا بهم زد بله رو گفتم و صدای دست و شادی و کل کشیدن بالا رفت و فهمیدم من زن اصغر شدم. به همین سادگی زن بدنام‌ترین پسر روستا شدم. عروس خان. بعد از جاری شدن خطبه وقتی بیرون میرفت برای اولین بار بهش نگاه کردم. موهای خرمایی و قد بلند و چارشونه، صورت کشیده که بهش چیزی میخورد جز حرفایی که پشت سرش میگفتن. آخر شب با گریه از بیبی و آقام خداحافظی کردم. این روزای آخر رو اصلا از بیبی جدا نشده بودم. شبا برام قصه زندگیشو میگفت و روزا اجازه نمیداد زیاد کار کنم. برام هر غذایی که دوست داشتم پخته بود و با حرفای قشنگش همه فکرای بد رو از ذهنم فراری داده بود. موقع خداحافظی سفت بغلش کردم و عطرشو نفس کشیدم. نمیدونستم آغوش پرمهرش و عطر تنش حسرت همیشگی زندگیم میشه. منو از آغوش پرمهرش جدا کرد و گفت برو اسرا، برو امانت سیما، خدا پشت و پناهت. تمام صورتش خیس اشک شده بود. کنار رفت و پدرم منو محکم توی آغوشش گرفت. اشک از چشماش نمی اومد اما گریه می کرد و من اینو با تمام وجودم حس می کردم. آروم زیر گوشم گفت اسرا بابا، هر وقت به هم نیاز داشتی خبرم کن. من همیشه خودمو میرسونم بهت. برو به سلامت، خدا پشت و پناهت. و منو از خودش جدا کرد. گریه امونمو بریده بود. اصغر رو بندمو پایین انداخت و کمک کرد روی اسب بشینم. بعدشم راه افتاد و من تا رسیدم به عمارت صادق خان فقط و فقط اشک ریختم و گریه کردم. بالاخره به عمارت صادق خان رسیدیم. یکی از خدمه اونجا جلوی پام گوسفندی کشت و
بعدش وارد شدیم. من رو به اتاقی بردن که هیچ چیزی جز وسایلی که بیبی داده بود و یه قالی کهنه داخلش نبود. رخت خوابم وسط اتاق پهن بود و بیبی مادر صدیقه رو فرستاده بود تا بهم در مورد شب عروسی بگه و شاهد دستمال باشه. همونجور که به وسایل اتاق نگاه می‌کردم، فاطمه خانوم با اخ وارد شد و گفت: ببین منو، یه وقت هوا برد نداره، هر کاری کردیم برا تو کردیم ما. تو تخم مرغم زیاد بود جلوت بشکنن. هر کاری کردیم واسه پسرم کردیم. زیاد خودتو مهم ندون. و با حرص دامن لباسم رو گرفت و گفت: این لباس برازنده دختر خواهرم بود، نه تو یه لاغر مردنی گدا گشنه. با تعجب بهش نگاه می‌کردم و دلیل این همه نفرتش رو نمی‌فهمیدم. با صورتی برافروخته از عصبانیت یه نیشگون از بازوم گرفت و گفت: بر منو نگاه نکن. ننت یادت داده باید چی کار کنی یا این کولی که فرستاده پیت رو بگم بیاد حالیت کنه. وقتی دید جوابی نمیدم بیرون رفت و درو محکم پشت سرش بست. لحظاتی بعد مادر صدیقه وارد شد. یه سری حرفا بهم زد که از شنیدنش حالم بد شده بود. بعد از توصیه‌های لازم ازم خداحافظی کرد و صورتمو بوسید و از اتاق بیرون رفت. چند دقیقه بعد در اتاق باز شد و اصغر اومد داخل با همون لبخند و همون چشمای قرمزی که داخل کوه دیده بودم. به سمتم اومد و دوباره صدای نحسش به گوشم خورد که میگفت: من حالا زن نمیخواستم، ولی خودتو تو آینه دیدی؟ چشمای آبی تو دیدی؟ هر کسی رو خر میکنه، دل و دین میبره. من که هیچی. اگه پیغمبرم بود واسه به دست آوردن دنیا رو به هم میریخت. با هر قدمی که بهم نزدیک میشد من یه قدم عقب‌تر میرفتم. که گفت: چیه؟ ساکتی. اون روز توی کوه خوب داد و قال میکردی. آخ که چقدر قشنگ وحشی میشی. دیگه بهم رسیده بود. نفسم بالا نمی اومد. ترسیده بودم و یه قطره اشک از گوشه چشمم سر خورد و رسید پایین گونه‌ام. با دست اشک رو از روی صورتم پاک کرد. دستش رو به سمت لبام برد و آروم روی لبام کشید. اون شب مرگ رو به چشم دیدم. به وحشیانه ترین شکل ممکن کار خودش رو کرد و عجیب این بود که با مقاومت من خوشحالترم میشد. دستمال رو که تحویل داد، صدای کل کشیدن زنای پشت در بالا رفت. اما تازه اولش بود و تا صبح بدترین بلاها رو سرم آورد و بهم فهمون زندگیی که پام رو توش گذاشتم چیزی جز جهنم نیست. صبح با درد و کوفتگی تمام بدنم از خواب بیدار شدم که صدای بیبی رو شنیدم. با وجود درد از جا پریدم، اما تا به خودم بیام و لباسم رو بپوشم و از در برم بیرون بیبی رفته بود. آروم گفتم: سلام فاطمه خانم. صدای بیبی رو شنیدم. کجا رفت؟ فاطمه خانم که دستش یه سینی بود که معلوم بود بیبی آورده به من یه نگاهی کرد و سری سینی رو دست خدمتکارش داد و با جیغ به سمتم اومد و گفت: دختری یه پاپتی، خجالت نکشیدی با این لب و دهن اومدی بیرون؟ گم شو برو تو اتاقت تا ندادم پدرتو در بیارن. با بغضی که توی گلوم نشسته بود رفتم تو اتاق و در رو بستم. نمیدونم چند ساعت اونجا بودم. 1 ساعت 2 ساعت نمیدونم. اما بالاخره ضربه‌ای به در خورد و بعد از چند لحظه در باز شد. خانومی اومد داخل که از سر و ظاهرش معلوم بود از خدمه اونجاست. سلامی کرد و اومد کنارم نشست و گفت: خانوم جان، قول میدین چیزی به کسی نگین؟ با تعجب نگاش کردم و گفتم: چی رو نگم؟ از زیر لباسش سری یه لقمه بزرگ در آورد و سمتم گرفت و گفت: من نمیتونستم براتون از صبحونه ی بیبیتون بیارم. فاطمه خانم میفهمید، اما خودم براتون به 1000 بدبختی یه ذره حلوا درست کردم. ایشالله که دوست دارین. فقط تو رو جون عزیزتون کسی نفهمه ها. اگه بفهمن بیچاره میشم. همونجور که متعجب بودم و بغض راه گلومو بسته بود، لقمه رو گرفتم و به سختی گفتم: ازتون ممنونم. هیچی نگفت و سری رفت بیرون و تون شروع کردم به خوردن لقمه حلوا که هنوزم طعم خوبش رو یادمه. طبق دستور فاطمه خانوم اجازه بیرون رفتن نداشتم. فقط برای مسترا رفتن باید رو بنده می زدم و سری می رفتم و برمیگشتم توی اتاقم. چند ساعتی همونجا نشسته بودم که در با صدای لگد فاطمه خانوم باز شد. همونجور که بی هوا وارد اتاق شده بود گفت: پاشو دختره نجس، نمیخوای تن کثیفتو بشوری؟ 4 تا فک و فامیل که بیشتر نداری. بهشون پیغام دادم کسی واسه پاتختی نیاد، نمیتونیم مجلس بگیریم. و بعد با داد زهرا رو صدا کرد و گفت: این دختری اکفیری رو میبری جایی که خودتون حمام میکنید، میشوریش. فهمیدی؟ خدمتکاری که واسم حلوا آورده بود و الان میدونستم اسمش زهراست گفت: چشم خانم. بعدم نگاه چپی انداخت بهم و از اتاق رفت بیرون.
با کمک زهرا به سمت ته باغ رفتیم. یه گوشه روی سنگی نشستم. حمام خدمتکارا فقط یه چهاردیواری کاهگلی بود که به جای در یه پرده کهنه و رنگ رو رفته بهش زده بودن. زهرا توی دیگ آب ریخت و آتیش زیرش رو روشن کرد. آروم گفتم اسمتون زهراست؟ گفت بله خانم جان. گفتم تو میدونی فاطمه خانم چرا با من بده؟ با ترس این ور اون ورش نگاه کرد و گفت والا خانم جان من میترسم چیزی بگم. شما هم دیگه از کسی نپرس، ولی میخواستن لیلا خانم عروسشون شه. گفتم لیلا دختر خواهرشونه. جلوی پام زانو زد و گفت بله خانم جان، تا جایی که میتونی از فاطمه خانم دوری کن، سر به سرش نذار. گفتم تو چرا به هم کمک میکنی؟ اشک توی چشماش جمع شد و گفت چون تو دختر سیمایی. از شنیدن اسم مادرم تعجب کردم و با خوشحالی گفتم شما مادرم رو میشناسی زهرا خانم؟ لبخندی زد و گفت بهترین دوستم بود. قصهش قدیمی خانم جان. زودتر بلند شو. چشمم برقی زد و با خوشحالی گفتم یعنی شما مادرم رو میشناسین؟ یه روزی باهاش دوست بودین؟ آروم گفت بله خانم جان، ولی من نباید زیاد دور و بر شما باشم. شما هم به کسی نگید که من بهتون حقیقت رو گفتم. اونقدر ذوق داشتم که هنوز حرفش تموم نشده گفتم میشه از مادرم برام بگید؟ سرشو نزدیک گوشم آورد و گفت الان نه خانم جان، اما سر فرصت بهتون میگم. خانم اصغر آقا رو نمیتونم کاری کنم، ولی نگران نباشید، من تا جایی که میتونم مراقبتون هستم. با هر بدبختی بود به کمک زهرا تنمو شستم و بیرون اومدم. رفتم به اتاقم. خوشحال بودم. خدا رو شکر کردم. احساس میکردم مادرم کنارمه. این که کنار کسی باشم که دوست مادرم بوده یه نشونه از طرف مادرم دیدم. شب اصغر اومد و همون بلاها رو سرم آورد. تا 3 روز حق نداشتم از اتاق برم بیرون. روزا که حوصله‌ام سر میرفت وسایل اتاقو میچیدم و روز بعد جاشونو عوض میکردم. سر خودمو هر جور بود گرم کرده بودم. توی این 3 روز به جز اصغر و زهرا که گهگاهی غذا برام می آورد و یواشکی بهم خوراکیای مقوی میداد، کسی رو ندیده بودم. دلگیر بودم از پدرم و بیبی که نیومده بودم بهم سر بزنن. صبح روز 3 خواب بودم که با صدای فریاد آشنایی چشمامو باز کردم. توی جام نشستم و همونطور که چشمامو میمالیدم خوب گوش دادم ببینم صدای کیه. صدای مادر حسین و سجه‌هاش به دلم چنگ انداخت. فریاد میزد و اصغر رو نفرین میکرد. فهمیدم چیزی که ازش ترسیده بودم به سرم اومده. شک نداشتم اصغر بلایی سر حسین یا خواهرش آورده. اما همون لحظه صدای فریاد حسین اومد که اصغر رو صدا میزد. صدای آشنای دیگه‌ای هم بود که هر چقدر فکر کردم به یادم نیومد کیه. سری 4 قدم رو روی سرم انداختم و از در اتاق بیرون رفتم. همه توی حیاط بزرگ عمارت جمع شده بودن. آروم و پابرچین به سمت حیاط قدم برداشتم و کنار نرده‌های پله ایستادم. همه پایین بودن و من از بالا به صورت چنگ زده مادر حسین و وضعیت آشفته حسین نگاه می‌کردم. به سمت صدای آشنای دیگه که سعی داشت دستای مادر حسین رو بگیره تا بیشتر از این به خودش صدمه نزنه برگشتم. و از چیزی که می‌دیدم تعجب کردم. قلبم به شدت توی سینم میزد و دستام میلرزید. پسری که توی کوه دیده بودم با صورتی قرمز و خشمگین نشسته بود کنار مادر حسین. صدای فریاد صادق خان میومد که میگفت چه خبرت حسین؟ حسین گفت صادق خان، اگه اصغر رو پیدا کنم خدا شاهده با همین دستای خودم تیکه تیکش میکنم. که صادق خان گفت قول داری بسه، درست حرف بزن ببینم چی میگی. عارف برادرت چی میگه؟ پس اسمش عارف بود. با خودم فکر کردم واقعا عارف برادر حسینه. عارف رو به صادق خان کرد و گفت والا صادق خان، من شهر بودم، نمیدونم بین اصغر و حسین چی گذشته. هرچی هم میپرسم جواب درست و حسابی بهم نمیدن. فقط میگه یه تصفیه حساب با هم داشتیم. نمیخوام بدونم چی و چرا. وقتی ننم میگه خواهرم رو اصغر دزدیده، پس اصغر دزدیده. خودتونم خوب میدونید که ما خانواده شرریزی نیستیم. اصغر رو اگه هست بگو بیاد، اگه نیست بفرست بیارن، مرده یا زنده. من تا خواهرمو نگیرم پامو از این خونه بیرون نمیذارم. اگه هم بذارم جنازه اصغر رو از این در میارم تو. میشناسی منو صادق خان، حرفی بزنم پاش میمونم. فاطمه خانم جلو رفت و با عصبانیت گفت خوبه واسه من جنازه نکن. تو کی باشی دست به دردونه صادق خان بزنی؟ ما چه میدونیم خواهر تو کجاست؟ حتما خاطرخواهی چیزی داشته و فرار کرده.
حالا دارین میندازین گردن اصغر. پسر من زن گرفته، کاری به ناموس کسی دیگه ای نداره. مادر حسین گفت الهی خیر از زندگیت نبینی. الهی تقاسه تک تک اشکایی که سر این تخم حرومت ریخته شد رو پس بدی زن. توف اون شیر نجسی که تو حلق این فاسق ریختی. عارف بی توجه به حرف فاطمه خانوم رو به صادق خان کرد و گفت صادق خان برم یا بمونم؟ اونقدر محکم و جدی حرف میزد که دلم میخواست منم یه برادر عینش داشتم که اون روزی که منو واسه اصغر خواستگاری کردن همینجور پشتم در بیاد. صادق خان رو به یکی از خدمه مرد خونه کرد و گفت اسب منو حاضر کنید، خودتونم راه بیفتید، از هر طرف تا 10 تا ده میتازین، اصغر رو پیدا نکردین بر نمیگردین. عارف و حسینم پشت سر صادق خان راه افتادن. فاطمه خانوم با حرص داخل اتاقش رفت و سر راه نگاهی به من انداخت و گفت چشمم روشن، فالگوش وایسادی؟ حیف که الان حوصله ندارم که حالتو جا بیارم، اما صبر کن. سری از پله ها پایین رفتم و مادر حسین با دیدن من جا خورد. دستشو گرفتم و بلندش کردم و به سمت گوشه حیاط کشوندمش که گفت دختر جان تو اینجا چی کار میکنی؟ گفتم قصهش طولانیه، چه اتفاقی براتون افتاده؟ همونجور که اشک میریخت گفت دخترم گم شده، کار اصغره، میدونم. همون روز فهمید که من فرستادم پی آقات، اومد در خونمون، ولی خدا شاهده زورمو زدم و گردنبند یادگاری ننمو دادم به پسر عبدالله خان که بره پی آقات. گفتم میدونم، بیبیم و پدرم به هم گفتن و ماجرای خودمو براش کامل تعریف کردم. اونم شروع کرد به تعریف کردن و از حرفاش فهمیدم اصغر بعد از پیدا کردن من سراغشون رفته و مادر حسین به دست و پاش افتاده و التماس کرده که کاریشون نداشته باشه. اونم بعد از کمی درگیری با حسین بیرون میاد و تا امروز که خواهر حسین گم میشه خبری نبوده. رو به زهرا که کنارمون وایساده بود کردم و گفتم یه لیوان آبغند بیار لطفاً. زهرا سریع آبغند آورد و به زور به مادر حسین دادم. حالش کمی جا اومد. فاطمه خانوم با جیغ وحشتناکی به سمتمون اومد و گفت چشمم روشن، کارت به جایی رسیده که از دشمن پسرم پذیرایی میکنی؟ زهرا زودتر بنداز بیرون این پیر خرفت رو. زهرا از ترس سری مادر حسین رو به هر ترفندی بود از عمارت بیرون کرد. فاطمه خانوم همونجور که به سمت من می اومد سر راهش یه تیکه چوب برداشت و شروع به کتک زدن من کرد. چنان منو میزد که صدای استخونامو میشنیدم و از درد به خودم میپیچیدم و التماسش میکردم تمومش کنه، اما اون بیره با چوب به همه جای بدنم ضربه میزد و به مادرم فحش میداد. درد فحشی که به مادرم میداد از درد کتک خوردن بیشتر بود. بعد از اینکه منو حسابی زد چوب بالای سرم پرت کرد و رو به خدمتکارا گفت اگه ببینم کسی اینو آورده بالا همین بلا رو سرش میارم. خواهر اصغر هم که این چند روز جز چند باری گذری ندیده بودمش بالای پله ها ایستاده بود و با یه لبخند نفرت انگیز همه چیزو نگاه میکرد. دلم میخواست فریاد میزدم و از این همه ظلم خودم رو رها میکردم، اما هیچ راهی نبود. من دختر یه دونه سردارخان که بدترین کتکی که خورده بودم یه پشت دستی از دستای پینه بسته بیبی وقت ناخنک زدم به غذا بود زیر ضربه های چوب به خودم اومدم و دلیل بغض پدرم و دلیل اشک بیبی رو اون موقع بود که فهمیدم. تا از گشنه و تشنه گوشه ی حیاط افتاده بودم و از درد به خودم میپیچیدم و ناله میکردم که همون موقع اصغر وارد خونه شد. لباساشو تکوند و پشت سرش صادق خان و حسین و عارف اومدن. هیچ کدوم حواسشون به منی که کنار حیاط توی خودم مچاله شده بودم نبود. مادر حسینم که معلوم بود از دم در تکون نخورده هراسون وارد شد و رو با عارف گفت پسرم خواهر تو پیدا کردی؟ عارف با تأسف سری تکون داد و گفت نه ولی کار اصغر نیست. اصغر پوزخندی زد و عارف رو به صادق خان گفت صادق خان خواهرم بچه است، بچگی کرده، سر نادونی و عشق و عاشقی فرار کرده، تو رو خدا کمک کنید پیداش کنیم. فاطمه خانوم هراسون با این اومد و گفت دیدی گفتم صادق خان، دیدی خودش خاطرخواه داشته فرار کرده. مادر حسین همونجور که توی صورتش میزد میگفت وای خدایا خاک عالم بر سرمون شد. عارف، حسین، خواهرتون کجاست؟ فاطمه خانوم جواب داد افریته، قبل از اینکه هوچی بازی در بیاری در عمارت من این سوالو میپرسیدی از خودت جای اینکه به پسر دستگل من تهمت بزنی. صادق خان که از بگو مگوی فاطمه خانوم و مادر حسین کلافه شده بود فریاد زد
بس دیگه، خفه شید. و رو به فاطمه خانم کرد و گفت تو هم دندون به جیگر بگیر زن. کم سنگ این پسر بی آبروت رو به سینه بزن. اونقدر سابقش خرابه که مرغ توی این روستا گم میشه همه اسم من و این عمارت رو میبرن. بعدم به مادر حسین نگاهی کرد و گفت ضعیفه. خودت خوب میدونی تاوان تهمت زدن به خانواده خان چیه. به والله قسم اگه به خاطر عارف نبود هم حسین و هم اصغر رو چنان ادب میکردم که گندکاریشون رو گردن هم نندازن. عارف همینجور که کلافه داشت سرش رو این ور اون ور میچرخون، نگاهش به من گوشه حیاط افتاد.